اسمش بذاریم یوک. چرا دکتر؟ شبیه یوگیه. ای خدا. سبدشو دیدین شما؟ هم تو باکس میادی بچه خیلی با کلاسه. گوشو چقدر خارونده. این فکر می‌کنم همین چیزاشه دیگه، همین قارچ که دادن آزمایش. من پمادم نمی‌خوردم. کماد دادن همه رو مصرف کردیم. من دیدم فرچه فقط جاش رو ندیده بودم. همین گوشش بود درسته؟ جاش در شکمش. نه روی گوشش جدیده. این جدیده برای چشم. دستتون درد. تو چرا یه مشکل داری بچه جون؟